أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران و خواهران و دوستداران آموزش زبان عربی، الحمدلله که ما و شما از کتاب تعلیم زبان عربی 60 درس گرفتیم و بنده حالا باشد میخواهم درس 61 را به سمع شما برادران و خواهران تقدیم و پیشنهاد بگردانم. صاحب کتاب میگوید الدرس الحادی و ستون، یعنی درس 61. درس 61 به مثل درس های گذشته کلمه های نو برای حفظ کردن دارد که این کلمه ها باید حفظ کرده شوند. صاحب کتاب اولین کلمه ای که آورده است میگوید خیاطون. خیاطون یعنی دوزنده. خیاط دوزنده را میگویند. جمعش جمع مذکر سالم میشده است خیاطون، یعنی دوزنده ها. خیاطون یعنی دوزنده ها، این مردانه هست، یعنی دوزنده مرد. بعد از این میگوید خیاطتون. خیاطتون یعنی دوزنده زن، دوزنده ای که زن باشد. جمعش جمع مؤنث سالم می شود که خیاطاتون. خیاطاتون یعنی دوزنده زنها. بعد از این میگوید کرة السلتی، یعنی بسکتبال. کرة السلتی بسکتبال. بعدش میگوید الذی. الذی این اسمی موصوله هست به معنای آن کی، مذکر هست، آن مرد کی. الذی آن کی، آن مرد کی، یا هر چیزی که مذکر هست یعنی مردانه. الذی آن مردانه. جمعش الذین آنهای کی. الذین آنهای کی. بعد از این میگوید التی آن کی. اینم به مثل الذی اما این مؤنث است. التی یعنی آن زن کی. اللاتی آن زنهای کی، این جمعش است. التی یک است، یک زن. اللاتی جمع مؤنث، جمع زنانه. پس این کلمه های الذی، الذین، التی، اللاتی، اینها را میگویند اسمهای موصوله. اینها نامهاشان در زبان عربی در گراماتیک اسمهای موصوله هستند. بعد از این میگوید یسمى. یسمى یعنی نامیده می شود. یسمى نامیده می شود. این فعل مضارع مجهول است. فعل مضارع، فعل ماضی معلومش سمى یسمی هست. سمى یعنی نامگذاری کرد. یسمی یعنی نامگذاری میکند. مجهولش که کردیم می شود یسمى، نامگذاری کرده می شود. یسمى نامگذاری کرده می شود. پس این از باب 8 صرفی هست. 22 باب صرفی، این از باب 8 هست. از باب فرح یفرح، سمى یسمی، و مصدرش می شود تسمیتا، نامیدن. تسمیتا مصدر این یسمى هست. بعد از این میگوید دواء. دواء یعنی دارو. دواء یعنی دارو. جمعش می شود ادویتون. ادویتون یعنی داروها. ادویتون داروها. بعدش میگوید عزبون. عزبون بچه بیزن. عزبون بچه بیزن. جمعش می شود اعزابون. اعزابون بچه های بیزن.
بعد از این میگوید عزبتون. عزبتون یعنی دختری بیشوهر. عزبتون دختری بیشوهر. بعدش میگوید عزباتون، جمعش است، جمع مؤنث سالم، یعنی دخترهای بیشوهر. دخترهای بیشوهر. عزبتون دختر، ما شما میگیم دختر یعنی کسی که شوهر کردگی نیست. عزبتون میتونیم بگیم دختر، عزباتون دخترها، اما کسی که شوهر ندارد. عزبون میتونیم بگیم بیزن، عزابون بیزنها. اینش عزبتون بیشوهر، عزباتون بیشوهرها. بعد از این میگوید مکتوبون. مکتوبون به معنای رساله هست، به معنای مکتوب هست، با شما مکتوب میگوییم، اما این از کتب یکتبو گرفته شده که از کتب نویست، یکتبو می نویسد، مکتوب نوشته شده. اسم مفعول از کتب یکتبو هست، از باب یکم، از باب نصر ینصرو. مکتوب اسم مفعولش هست. پس اینجا مکتوب به معنای نامه هم می شود، به معنای مکتوب هم می شود، به معنای رساله هم می شود. جمعش می شود مکاتیبو. مکاتیبو یعنی نامه ها، رساله ها، مکتوب ها. بعد از این میگوید جنینتون. جنینتون یعنی باغچه. جنینتون باغچه یعنی باغ میدهک. این اسم تصغیر است. اسم تصغیر یک چیز را خرد بودنش را بیان کردن به این طریق میگوید جنینتون. مثلا حاضر میگیم عبدون یعنی بنده. وقتی میخوایم بگیم بندچه، بنده میدهک، میگیم عبیدون یعنی بندچه، بنده میدهک. یا رجلون میگیم مرد، رجلون مرد. میخوایم بگیم مرد میدهک، میگیم رجیلون یعنی مرد میدهک، رجیلون. پس این جنینتون اصلش جنتون هست. جنتون یعنی باغ. وقتی میخوایم صیغه تصغیرش بیان بکنیم میشود جنینتون یعنی باغچه. جنتون باغ، جنینتون باغچه، اسم تصغیر از جنه. بعد از این میگوید جنائنو. جنائنو این جمع جنینتون هست یعنی باغچه ها. جنائنو باغچه ها، اسم غیر منصرف است. همچنین مکاتبو اسم غیر منصرف هستند اینها، به خاطر اینه که صیغه منتهی جموع هستند. بعد از این میگوید استاذتون. استاذتون استاذه، معلمه. استاذتون معلمه. بعد از این میگوید فریقون. فریقون یعنی گروه. فریقون فریق، گروه. بعد از این میگوید لباسون. لباسون لباس، ما شما لباس میگیم پوشاک. البیستون لباس ها. البیستون جمع لباسون، البیستون لباس ها. بعد از این میگوید نهارن. نهارن روزانه یا روزانگاه. نهارن روزانگاه یا روزانه. بعد از این میگوید آنفن. آنفن یعنی زمان نزدیک یا کمتر پیش. آنفن کمتر پیش. بعد از این میگوید منذ اسبوع یعنی مدت یک هفته. منذ اسبوع مدت یک هفته گذشته. وقتی میگوید که ما رأیته منذ اسبوع یعنی ندید. منذ اسبوع ما رأیته منذ اسبوع یعنی ندیدم وی را مدت یک هفته. پس منذ اسبوع مدت یک هفته گذشته. اینجا در منذ اسبوع مدت یک هفته گذشته. بعد از این میگوید راجعون. راجعون یعنی بازگردنده. این از رجع یرجعو گرفتگی است. رجع بازگشت، یرجعو باز میگردد، رجوع بازگشتن. راجعون اسم فاعل هست. راجعون کسی که باز میگردد، یعنی یک آدمی باز میگشتگی، بازگردنده، یا آدمی که باز میگردد. پس رجع یرجعو از 22 باب صرفی باب دوم است. باب ضرب یضربو است. چطوره که بگیم یک آدمی زننده میگیم ضاربون. ضاربون یک کسی که میزند. راجعون یک کسی که باز میگردد، اسم فاعل
از باب دوم، از رجع یرجعو. جمعش می شود راجعون، جمع مذکر سالم، راجعون یعنی بازگردنده ها، کسانی که باز میگردند بسیاری باشند. بعد از این میگوید خاطا. خاطا یعنی دوخت، فعل ماضی است. خاطا یعنی دوخت. این یا دلالت میکند که فعل مضارعش یفعلو است، پس میگیم یخیطو. خاطا فعل ماضی است، فعل مضارعش میشود یخیطو. یخیطو یعنی که میدوزد. خیاطتون دوختن. خیاطتون دوختن. اکنون دقت بتید، خاطا فعل ماضی است، یخیطو فعل مضارع، خیاطتون مصدر. پس این از باب دوم هست، از باب ضرب یضربو است و این فعل اجوف است، یعنی در بینش حرف علت دارد و مثل باع یبیعو هست. خاطا یخیطو، خاطا یخیطو، باع یبیعو، پس از باب دوم هست. یعنی اصل خاطا خیاطا بود و مثل ضربه خیاطا، یا متحرک مقابل مفتوح قلب الف میکنه میشه خاطا. یخیطو در اصل یخیطو بود، رنگ یضربو، یخیطو. اما یا حرف علت از حرکت براش ثقیل است، ما قبلش حرف خ، یخیی، خ ساکن که هست، یا را حرکت در حرف خامتیم، پس می شود یخیطو یعنی می دوزد. پس اسم فاعلش خیاطون هست. ببینید این در اول کلمه های نوی که خوندیم، خیاطون اسم فاعل یعنی این خاطا است. خیاطون یعنی یک کسی دوزنده. خیاط اسم فاعل هست، یا میتونه بگیم خیاط اسم فاعل هست و به معنای دوزنده، یک کسی دوزنده. و زن باشد خیاطتون، خیاطتون اینم یک زنی دوزنده. اما خیاطتون بگیم اگر خیر کسره بگیم مصدر می شود. خیاطتون مصدر هست یعنی که دوختن. بعد از این میگوید لقیه. لقیه یعنی وا خورد، ملاقات کرد. لقیه وا خورد، ملاقات کرد. فعل مضارعش یلقا می شود. لقیه یلقا، لقیه یلقا، لقیه وا خورد، یلقا وا می خورد. لقاء وا خوردن، ملاقات کردن. پس لقیه این از باب علمه هست، از 22 باب صرفی باب چهارم است. علمه یعلمو، لقیه و مثل علمه، یلقا و مثل یعلمو. یلقا در اصل یلقیو بود، یلقیو و مثل یعلمو، اما در آخر حرف علت در آخر که بود قلب الف شد یلقا. لقیه یلقا، پس از باب چهارم است و این فعل ناقص است، یعنی آخر حرفش حرف علت است، ناقص یایی است، آخرش حرف یا است. بعد از این میگوید فاز. فاز یعنی پیروز شد. فاز پیروز شد. فعل مضارعش یفوزو، یفوزو پیروز می شود. فوزون پیروز شدن، فوزون پیروز شدن. فاز نمیشه بگیم که غالب آمد، فاز غالب شد. یفوزو غالب می شود، فوزون غالب شدن و پیروز شد. اکنون فاز یفوزو از باب نصر ینصرو است، از یکم باب 22 باب صرفی است، از یکم باب، از باب نصر ینصرو. فاز در اصل فوزه بود، یعنی واو بود، این الف اصلش فوزه، پس واو متحرک ما قبل مفتوح رو قلب الف کردیم شد فازه. یفوزو در اصل یفوزو بود، واو حرکت در حرف فمتی میشه یفوزو، و مثل قال یقولو، قال یقولو. قال در اصل قوله بود، پس فازه در اصل فوزه است. یقولو در اصل یقولو بود، یفوزو در اصل یفوزو است، پس فوزون به مثل قولون مصدر هست. بعد از این میگوید پس این فازه یفوزو این اجوفی واوی است، این اجوفی واوی است، به مثل که خاطا اجوفی یایی بود، یعنی که خاطا این الف در اصل یا بود، اما فازه این الف در اصل چی است؟
واو هست. از این حساب میگیم اجوفی واوی. بعد از این میگوید استعمل. استعمل یعنی استفاده برد، استعمال کرد، استفاده برد یا استعمال کرد. استعمل این فعل ماضی است. فعل مضارعش یستعملو، استفاده میبرد. مصدرش استعمال، استفاده بردن، استعمال کردن، استعمال. این از 22 باب صرفی باب 15 است. باب استعمل یستعملو باب استخرج یستخرجو است. مصدرش میشه استخراجون. پس استعمل یستعملو مصدرش میشود استعمال، یعنی باب 15 است. استعمل فعل ماضی. بعد از این میگوید اعطا. اعطا یعنی داد. اعطا داد. یعطی میدهد فعل مضارع. اعطا فعل ماضی است، یعطی فعل مضارع است. اعطا در اصل اعطیه بود، اعطیه. یعطی یا در اصل اعطوه بود، اعطوه، اعطوه واو است. از باب اکرمه هست. اعطا از باب اکرمه است، یعنی از باب 22 باب صرفی باب 7 است. اکرمه یکرم اکراما. اعطا یعطی اعطاء می شود. اعطا یعطی اعطاء. پس این اعطا در اصل اعطوه بود یا اعطیه بود. یای متحرک ما قبل مفتوح رو قلب اگر اصلش یا باشد میگیم اعطیه بود. یای متحرک ما قبل مفتوح قلب الف شد اعطا. اعطا. اگر واو باشد، واو در چهارم جای کلمه واقع شد اعطوه. واو در چهارم جای کلمه واقع شود قلب یا می شود. پس می شود اعطیه. اون اعطوه را اول قلب یا میکنه می شود اعطیه. پس یا را قلب الف میکنه می شود اعطا. یعنی که خلاصه هر دوش واوی هم باشد یایی هم باشد خلاصش اعطا می شود. خلاصش اعطا می شود. یا در آخر نتیجهش یک چیز است. یعطی. یعطی اگر بگیم یایی است پس یعطیو بود. در یا حرکت یو ضمه ثقیل بود، حرکت چه گرفتیم شد یعطی، یعنی میدهد. اگر بگیم این واوی بود پس اصل میگیم یعطیو بود. یعطیو. واو در چهارم جای کلمه واقع شد قلب یا شد یعطیو. با حرکت یا را گرفتیم شد یعطی. خلاصه هر دوش یک چیز می شود. واوی هم باشد یایی هم باشد با همین طریق نوشته می شود. اعطا یعطی اعطاء می شود مصدرش. پس به مثل اکرم یکرم اکراما از باب 7 می باشد. بعد از این میگوید شفیه. شفیه شفا یافت. شفیه شفا یافت. یشفا شفا می‌یابد. یشفا شفا می‌یابد. پس شفیه این مجهول فعل ماضی است. فعل ماضی معلوم شفا یشفی می شود. شفا شفا یافت. شفیه همچنین شفا یافت. این هم به همین طریق استفاده برده می شود. اصلی بگیم به طریق مجهول است، اما در ترجمه ما معلوم ترجمهش میکنیم. شفا یافت یا شفا داده شد. شفیه شفا داده شد مجهول اگر ترجمهش کنیم. یشفا شفا داده می شود یا شفا میابد. پس شفیه یشفا مجهول فعل شفا یشفی است، یعنی که از باب دویم هست. از باب دویم، از باب ضرب یضربو و ناقصی یایی است. و ناقصی یایی است، یعنی شفا در اصل شفایه بود. یشفی در اصل یشفیو بود. رنگ ضرب یضربو. پس این از باب دویم، از باب ضرب یضربو است و ناقصی یایی است. بعد از این میگه اذا لم تفعل، هرگاه انجام ندهی. اذا لم تفعل هرگاه انجام ندهی یا هر وقتی که انجام ندادی. پس این جمله است که اذا لم تفعل هرگاهی که انجام ندادی. خب این بود کلمه های نوی درس 61. با همین کلمه های نوی درس 61 با پایان رسید. میگذاریم به حوار و گفتگوی درس 61. صاحب کتاب میگوید که
هل رأیت الضیف الذی جاءنا امس نهارا، میگوید که آیا دیدی مهمان را که آمد نزد ما دیروز روزانه. هل رأیت، آیا دیدی تو، الضیف مهمان را، الذی کی، الذی را که کی ترجمهش میکنیم، مهمان را کی، جاءنا آمد همون مهمان نزد ما، جاء آمد فاعلش هو برمیگردد به ضیف به الذی، نا مفعول بهی یعنی ما، جاءنا آمد نزد ما، امسی دیروز، نهارن روزانه یعنی روزانگاه در روز آمد، امسی دیروز. پس این امسی مبنی علی الکسر فی محل نصب است، در اینکه ظرف است. نهارن همچنین ظرف است، از این حساب منصوب است. اما جمله الذی صفتی ضیف است. رأیت فعل فاعل، الضیف مفعول به رأیت، الذی صفتی ضیف، جاءنا جمله فعلی، این را میگن صله الذی، یعنی همون 4 اسمی که در کلمات جدید نشانتون دادیم که اسمهای موصولش میگن و با غیر از این دیگر اسمهای موصوله که هست، اسمهای موصوله برای خودشون یک صله طلب میکنن. صله یعنی واضح کننده خودشون. مثلا بگویی که هل رأیت الضیف الذی، آیا دیدی مهمان را کی، جاءنا را اگر نگوییم معنای الذی پر نمی شود، اسم مبهم است، احتیاج به تفسیر کننده دارد. پس همون کلمه ای که الذی را یا اسمهای موصوله را تفسیر میکنن، بیان میکنن، همون را نامشون صله موصول است، لا محل است در اعراب. در اعراب یعنی محل اعراب ندارد، چطوری که الذی محل اعراب دارد، صفتی ضیفه است، نعت است برای ضیفه. اما جاءنا محل اعراب ندارد، زیرا اینکه صله موصوله الذی هست، صله موصوله که این الذی است. خب هل رأیت الضیف الذی جاءنا امس نهارا، آیا دیدی مهمان را که آمد نزد ما دیروز روزانه. این امسی در مسئلهش قبیله های عرب اختلاف دارند. بعضی از قبیله ها یا قبیله حجازی ها، میگن این مبنی علی الکسر است، اگر ظرف باشد مبنی علی الکسر است، یا علم باشد برای روزهای از روزهای گذشته پس مبنی علی الکسر می شود. اما بنی تمیم یا لغت دیگری از یک قبیله دیگری از عرب میگوید که اگر که ظرف باشد بله مبنی علی الکسر می شود. اما اگر امسی مقصد روزی از روزهای گذشته باشد یعنی علم باشد، در این صورت میگه مبنی علی الکسر نمی شود، بلکه معامله کرده می شود معامله اسم ما لا ینصرف را، اسمی که آخرش تنوین قبول نمی کند. پس حاضر همین عباره را حاضر یک بار دیگر به طبق این امسی را میگویم علم برای روزهای گذشته و میخوانیم که بنی تمیم چی طور میخوانند. دقت بتید، فقط امسی را دقت بتید چی میگویم. میگه هل رأیت الضیف الذی جاءنا امس نهارا، امس میگه. بنی تمیم اگر امسی را بخوند امس میخوندش، اما حجازی ها امسیش میخوند. اگر امس را ما این شرط رو فراموش نکنید، اگر امس ما بگیم علم هست، نام هست برای روزی از روزهای گذشته. اما اگر امس بگیم دیروز، همین دیروز مثلا امروز پنجشنبه است، دیروز چهارشنبه، پس اگر که همین چهارشنبه را امس در نظر داشته باشیم، لغت بنی تمیم هم و لغت حجازی هم مبنی علی الکسرش میگن. لیکن امس یعنی روزی از روزهای گذشته باشد، روزی از روزهای گذشته، در این صورت امسش میخواند بنی تمیم، اما حجازی ها امسیش میخواند. خب این هست اختلافی کوتاه که درباره امس بین لغت های عرب. و این امس اگر علم باشد یک خاصیت خاصی خودش دارد. امس اگر به الف لام بگوی معرفه می شود، الامس بگوی نکیره می شود، برعکس دیگر اسمو می شود. مثلا بیتون گفتنی باشه خانه، مثلا بیتون به الف لام بگیم نکیره است، البیتون بگیم معرفه می شود. اما این امس برعکس اون هست، امس بگیم اگر معرفه است، الامس بگیم الف لامش بونیم نکیره می شود. این خاصیت های کلمه امس است. خب بعد از این میگوید که هو عمنا الذی یسکن فی الریف،
وقد جاءنا یزورنا، میگوید که هو وی عمونا، یعنی عمک ما هست، الذی کی، عمونا الذی عمک ما هست، کی یسکنو زندگی میکند، وی فی الریفی در قشلاق، در دهه، وقد جاءنا یزورنا و در حقیقت آمده از نزد ما زیارت میکند ما را. وقد جاءنا در حقیقت یا به تحقیق جاءنا آمده از نزد ما، یزورنا زیارت میکند وی ما را. هو عمنا الذی، اون عمک ما از کی، یسکنو فی الریفی زندگی میکند در دهه، وقد جاءنا یزورنا و واقعا آمده از اون نزد ما زیارت میکند ما را. پس اینجا دم الذی صفت عمو هست. هو عمو، هو مبتدا، عمو خبر، عمو مضاف، نا مضاف الیه، الذی صفت عم، یسکنو چطور گفتیم بعدای اسم موصوله سیله می آید. این یسکنو سیله ان همین الذی است، یسکنو سیله الذی هست، لا محل است در اعراب. بعد از این میگوید المرأة التي تعلم التلمیذات تسمى معلمة. المرأة التي زن کی تعلم التلمیذات تعلیم دهد شاگرد دختران را، تسمى معلمة نامیده می شود معلمه، تسمى معلمة نامیده می شود معلمه. المرأة مبتدا، التي صفت المرأة صفتش، تعلم جمله فعلی، تعلم فعل مضارع فاعلش هي برمیگرد به التي، التلمیذات مفعول به منصوب و علامت نصب الکسره نیابة عن الفتحه لانه جمع مؤنث سالم. خب تعلم تلمیذات جمله فعلی سیله التي گفتیم اسم موصول است، اسم های موصول به سیله نمی شود، پس همین تعلم تلمیذات سیله شد. پس المرأة مبتدا، التي صفت المرأة شد، تعلم سیله التي شد. پس خبر در کجا است؟ خبر این کلمه تسما هست، جمله فعلی تسما، جمله فعلی خبر المرأة می شود. دیدید المرأة مبتدا، تسما جمله فعلی خبر المرأة. خب تسما فعل مضارع مجهول است، نائب فاعل، فعل مضارع اگر مجهول باشه نائب فاعل میکوبیم، نائب فاعل تسما هی است، برمیگردد به مرأه، برمیگردد به المرأه، به همین زن. معلمتن برای چه منصوب است؟ معلمتن مفعول به دوم تسما است، یعنی تسما فعل است که دو تا مفعول به میگیرد. اینجا در یک مفعول بهش آوردیم نائب فاعل کردیم، تسما هی مفعول به اول است، نه که ما فعل مضارع مجهول کی کردیم آوردیم اون را هی را نائب فاعل کردیم. پس معلمتن مفعول به دوم تسما هست، مفعول به دوم تسما هست. المرأة التي تعلم التلمیذات تسمى معلمة، زنی که تعلیم میدهد دانشجو دخترها را نامیده می شود معلمه. بعد از این میگوید که النساء اللاتی یخطن الثياب یسمین خیاطات، یعنی زنهایی که میدوزن لباسها را نامیده می شوند، یسمین نامیده می شوند خیاطات دوزنده زنها، خیاطات دوزنده زنها. النساء مبتدا، اللاتی صفت النساء نعت است صفت، یخطن الثياب جمله فعلی سیله اللاتی، به خاطر گفتم اللاتی اسم موصول است سیله طلب میکند، پس سیله است. پس النساء مبتدا از خبرش در کجا است؟ یسمین خبر النساء خبر مبتدا است. یسمین همچنین فعل مضارع مجهول است. این نونه که میبینید نون مبنی علی السکون فی محل رفع نائب فاعل است. خیاطات مفعول به دوم یسمینه هست، دقت دادید مفعول به دوم یسمینه هست، و مثلی تسمى معلمتن، معلمتن گفتیم مفعول به دوم است، خیاطات هم همچنین مفعول به دوم هست. بعد از این میگوید که الآلة التي يقطع بها النجار الخشب تسمى فأسا، والآلة التي يستعملها لنشر الخشب تسمى منشارا.
میگد که الآلة التي، آلت کی، اسباب کی یا اپرت کی، یقطع بها النجار، میبرد به هم بیها به همون آلت، میبرد به همون آلت النجار یعنی دوریدگر، اون استای تخته، الخشبه میبرد به همون آلت دوریدگر چوب را، الخشبه چوب را، تسمى فأسا، نامیده می شود همون رو فأس، فأس یعنی تبر، نامیده می شود تبر. والآلة التي، و آلتی که یستعملها، استفاده می برد همون آلت را، لنشر الخشبی، برای بریدن چوب، نشر یعنی اره کردن، برای اره کردن چوب، تسمى منشارن، نامیده می شود و را منشار یعنی اره، منشار نامیده می شود، اره نامیده می شود. اکنون دقت بتید، الآلة مبتدا، التي صفت الآلة، یقطع بها النجار الخشبه، این جمله همش صله التي، تسمى خبر الآلة، الآلة مبتدا، تسمى خبرش می شود. فاصلا مفعول به دویمی تسمى، تسمى مجهول است، نائب فاعل هی است، برمیگرده به الآلة، برمیگرده به الآلة. و الآلة اینجا همچنین عطف، الآلة، الآلة مبتدا، التي صفتش، یستعملها، این جمله فعلی صله التي، جمله فعلی صله التي، لنشر الخشبی، لنشر الخشبی برای بریدن اره، این جار و مجرور متعلق به یستعملها، به یستعمل. تسمى خبر الآلة، منشارا مفعول به دویمی تسمى. پس این اعراب و تحلیل این کلمه ها. بعد از این میگوید اذا لم تستعمل الدواء الذي اعطاكه الطبيب لا تشفى، یعنی اذا لم تستعمل، اگر هرگاه استفاده نبردی، اذا لم تستعمل هرگاه استفاده نبردی، الدواء الذي داروی را کی، اعطاكه الطبيب داد برای تو وی را دکتر، لا تشفى شفا نمیابی یا شفا داده نمیشوی، لا تشفى شفا نمیابی یا شفا داده نمیشوی. اذا لم تستعمل الدواء، اگر استفاده نبردی دارو را، لم تستعمل فاعل تستعمل انت، فاعل تستعمل یعنی انت، الدواء مفعول به تستعمل، الذي صفت الدواء، الذي صفت است برای دوا، اعطاکه الطبیب صله الذي، اعطاکه، اعطا فعل ماضی، این کاف مفعول به اول، هو مفعول به دویم، الطبیب فاعل اعطا، داد تو را وی، داد برای تو وی را، کی داد؟ اعطا، فاعل اعطا کی است؟ الطبیب، طبیب داد. دقت داده؟ الطبیب فاعل اعطا است. اما این که، هو که مفعول به یکم است، هو مفعول به دویم است. اینا ضمیرا مفعول به یک و دو است. لذا که اعطا به مثل سمی یسمی دو مفعوله هست، دو مفعول میگیرد، مفعول به یکم و دویم. بعد از این میگوید شوفی بحمد الله ابونا الان و کان مریضا منذ شهر، میگد که شفا یافت با بحمد الله، یعنی حمد و ثنا الله را، بره ترجمه نمیکنیم، شفا یافت حمد و ثنا الله را، ابونا الان پدر ما، شفا یافت کی یافت؟ ابونا پدر ما، الان حال حاضر، و کان مریضا و بود بیمار، منذ شهر مدت یک ماه، مدت یک ماه گذشته بیمار بود، میگه حال حاضر شفا یافت. شفی بحمد الله ابونا الان و کان مریضا منذ شهر. شفی میتونه بگیم شفا یافت، یا میتونه بگیم شفا داده شد، اگر مجهولش بگیم شفا داده شد حمد و ثنا الله را، پدر ما را. ببینید ابونا پدر ما را، شفی اگر که بگیم فعل مضارع مجهول، فعل ماضی مجهول، ابو نائب فاعل می شود، مرفوع علامت رفع الواو لانه من الاسماء الخمسه، از اسماء خمسه است. ابو مضاف، نا مضاف الیه. الان این ظرف است، و کان مریضا، واو، این واو میتونیم بگیم واو حالیه، یعنی شفا یافت با شفا یافت حمد و ثنا الله را پدر ما در حالی که بود بیمار مدت یک ماه. این واو میتونیم واو حالیه بگیم، در حالی که بود مریضن، مریضن این
خبری کانه است، خبری کانه است. و کانه هو مریضا منذ شهر، مدت 1 ماه. بعد از این میگوید ما اخبار ابنک فی الجامعه، یعنی چی خبر از پسرت است در جامعه یا از جامعه. ما چی اخبار ابنک، خبرهای پسر تو. چیست خبرهای پسر تو فی الجامعه، در اونیورسیته؟ یعنی چی خبر داری از پسرت در اونیورسیته، در دانشگاه؟ میگوید ما تسلمت منه رسالة و ما سمعت عنه خبرا منذ شهرین. میگوید ما تسلمت، یعنی قبول نکردم، به دست نآوردم. تسلمت به دست نآوردم، قبول نکردم، نگرفتم. منه رسالة، از وی، یعنی از ابن، از پسرش، از وی رسالة، رساله را، خط را، نامه را. و ما سمعت عنه خبرا، و نشنیدم از وی، یعنی از ابن، از پسرش، خبرا، یگان خبر را، منذ شهرین، مدتی 2 ماهی گذشته. 2 ماه شده است، یعنی که از پسرش خبر ندارد. میگه ما تسلمت منه رسالة، یعنی قبول نکردم یا نگرفتم از وی نامه را. و ما سمعت عنه خبرا، و نشنیدم از وی خبر را، منذ شهرین، مدت 2 ماه. بعد از این میگوید جاءتنی رسالة من معلمی الذی احبه کثیرا. جاءتنی یعنی رسید برای من، جاءتنی رسید برای من، نمیگم آمد برای من. جاءتنی رسید، یا میتونیم آمدم بگیم، آمد برای من. رسالت من معلمی، یعنی نامه از معلم من، معلمی الذی، معلم من کی، احبه کثیرا، دوستش میدارم وی را بسیار. احبه کثیرا، دوستش میدارم وی را بسیار. جاءتنی یعنی آمد برای من یا رسید برای من. جاء فعل ماضی، نون وقایه یا مفعول به مقدم. رسالتون فاعل جاء. جاء فعل ماضی از فاعلش کدام است؟ رسالتون. رسالتون فاعل جاء. جاءتنی رسالتون یعنی رسید برای من نامه. من معلمی، از معلمم کی، الذی صفت معلم می شود. احبه جمله فعلی صیغه الذی است. کثیرا نائب فاعل از جای مفعول مطلق است. کثیرا به خاطر چی منصوب است؟ به خاطر که نائب از جای مفعول مطلق است. یعنی احبه حبا کثیرا، احبه حبا کثیرا، یعنی دوست می‌دارم، دوست داشتنی بسیاره. بعد از این میگه یعطى المریض الدواء لیشفى. یعطى المریض یعنی داده می شود برای بیمار دارو را، لیشفى تا اینکه شفا بیابد. یعطى المریض الدواء، داده می شود برای بیمار دارو را، لیشفى تا اینکه شفا بیابد. یعطى فعل مضارع مجهول است. المریض نائب فاعل از یعطى است. یعطى فعل مضارع مجهول است. المریض نائب فاعل است. الدواء مفعول به دوم یعطى است، زیرا که المریض اصل مفعول به یکم بود، وقتی مجهولش کردیم نائب فاعل شد. الدواء مفعول به یعطى شد، مفعول به دوم. لیشفى لام تعلیل است، تا اینکه شفا بیابد. یعنی داده می شود برای بیمار دارو را. چرا؟ این لام علت بیان میکند. لیشفى تا اینکه شفا بیابد، یعنی سبب دارو دادن شفا یافتن مریض است. بعد از این میگه یقال للرجل الذي لیست له زوجة عزب وللمرأة التي لیس لها زوج عزبة. میگوید که یقال گفته می شود، یقال گفته می شود، للرجل الذي برای مرد کی، لیست له زوجة زن ندارد، لیست له نیست برای وی زنه. اگر ترجمه تحت لفظی کنیم نیست برای وی زنه، یا میتونیم بگیم زن لیست له زوجة زن ندارد، عزبون عزبش گفته می شود یعنی بی زن. وللمرأة التي و برای زنی که این واو عاطفه است برای للرجلی، همچنین این یقال را با ترجمه میکنیم. و گفته می شود برای زنی که لیس لها زوج شوهر ندارد یا نیست برای وی شوهر، عزبتون یعنی به شوهر.
دختر یا به شوهر. یقال للرجل الذي ليست له زوجة عزب، گفته می شود برای مردی که زن ندارد عزب، به زن. وللمرأة التي ليس لها زوج عزبة، و گفته می شود برای زنی که ندارد شوهر عزبه، به شوهر. بعد از این میگوید هذه المرأة استاذة جامعتنا وهي التي فتحت جامعة للفتيات في المدينة. میگه هذه المرأة، همین زن، استاذة جامعتنا، معلمه دانشگاه ما هست، و هی التي، و همین زن است که فتحت جامعة، کشاده است جامعه را، اونیورسیت را، دانشگاه را، للفتیات، برای دخترها، فی المدینه، در مدینه، در شهر. هذه المرأة استاذة جامعتنا وهي التي فتحت جامعة للفتيات في المدينة. همین زن معلمه ما، معلمه اونیورسیت ما هست، معلمه دانشگاه ما است، و همین زن است که کشاده است دانشگاه برای دخترها در شهر. بعدش میگوید الفتیان الذین لقیناهم آنفا هم الطلاب معهدنا و هم الان راجعون من الملعب. میگوید که الفتیان، جوان پسرهای کی، الفتیان الذین، جوان پسرانی کی، لقیناهم آنفا، یعنی ملاقات کردیم ویها را، آنفا چند لحظه پیش، کم ترک پیش، زمان پیش. لقیناهم ملاقات کردیم ویها را لحظه پیش، یا دیدیم ویها را لحظه پیش. هم طلاب معهدنا، ویها دانشجویان مکتب ما هستند. و هم الان راجعون من الملعب، و ویها حال حاضر بازگردنده هستند، یعنی باز میگردند از ملعب، از میدانچه ورزشی، از استادیون. الفتیان الذین لقیناهم آنفا، جوان پسرانی که ملاقات کردیم ویها را چند لحظه پیشه، هم طلاب معهدنا، ویها دانشجویان مکتب ما هستند. و هم الان راجعون من الملعب، و ویها حال حاضر باز میگردند از میدانچه ورزشی، از استادیون. بعدش میگوید كانوا يلعبون مع فريق المعهد الآخر ففاز فريقنا. كانوا بودند، یلعبون بازی میکردند، مع فریق المعهدی با گروه مکتب آخری دیگر، با گروه مکتب دیگر. ففاز فریقنا، پس غالب آمد گروه ما، پیروز شد گروه ما. فاز پیروز شد، غالب آمد فریقنا گروه ما. كانوا يلعبون مع فريق المعهد الآخری، بودن بازی میکردن همراه گروه مکتب دیگری. ففاز فریقنا، پس غالب آمدن گروه ما. بعد از این میگوید اانت الذی قطعت الشجر فی جنینتنا، یعنی آیا تو هستی کی، آیا تو هستی کی قطعت الشجر، بریدی درخت را، فی جنینتنا، در باغچه ما، در باغچه ما. انت الذی قطعت شجره فی جنینتنا، آیا تو هستی که بریدی درخت را از یا در باغچه ما. اهذا الذی صاد السمك فی بحیرتنا، آیا همین است کی، یا میتونم بگیم آیا همین آن هست کی صاد السمک، صید کرد ماهی را، فی بحیرتنا، در باغچه، در آذرچه ما، در بحرچه ما، یعنی در کولی ما. هذا الذی، آیا همین است آن کی صاد السمک، صید کرد ماهی را، یعنی که ماهی قپی کرد، فی بحیرتنا، در آذر ما، در بحر ما،
یا در کولی ما. نعم میگوید بله، آره. هو الذی صاد السمک فی بحیرتکم، وی همان است کی، هو وی، الذی همان است کی، وی همان است کی صاد السمک صید کرد ماهی را فی بحیرتکم در کول شما، در کول شما. الفلاحون، الفلاحون هم الذين يحرثون الارض ويزرعونها. الفلاحون میگه دهقان ها، هم الذين همون کسانی هستند کی، هم ویها، الذين کسانی هستند کی، یحرثون الارض یعنی شدگار میکنن زمین را، جفت میکنن زمین را، و یزرعونها و زراعت کاری میکنن زمین را. الفلاحون هم الذين یحرثون الارض، دهقان ها همون کسانی هستند که جفت میکنن زمین را، و یزرعونها و زراعت کاری میکنن وی را. و یزرعونها ایها برمیگرده به ارض، زمین، زراعت کاری میکنن وی را، یعنی زراعت کاری میکنن زمین را. پس این هست حوار درس 61. با همین حوار و گفتگو و درس 61 به آخر رسید. تا درس آینده یک شما رو به الله تبارک و تعالی میسپارم. هر کجایی که باشید سلامت و موفق و مؤید باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.